کرده که باید قاعدتا می اومده ریسک کمی رو بر می داشته، مثل صندوق 401 هست که برای بازنشستگی هست توی امریکا، احتمالا 401 شنیده باشین، این مثلا صندوق بازنشستگی کشوری، صندوق بازنشستگی تأمین اجتماعی، اینا که مثلا بعد که بازنشست میشن تا یک مدتی به اینا تا زمانی که در حیات هستن حقوق دریافت میکنن. اینم به خاطر اینکه موقعی که مثلا کار میتونستن بکنن یه پولی هی ریختن این تو ازش دارن الان بهره مند میشن. صندوق های هج فاند برای پوشش ریسکه، یعنی اگر مثلا یه عملیاتی داره انجام میشه باید تو اون صندوق پوشش ریسک کمک کنه که اگر کل اون دارایی از بین رفت این بر منابع مالی کاملا صفر نشه، و از اسمش هم پیداست. اما این صندوق های پوشش ریسک کار میکنن، ریسک های خفن برمی داشتن، بعد اینا خب اون پشت با آدم های قوی در ارتباطن، مثلا آدم های متمولی، سرمایه های بزرگ، بانک های قدر، شرکت های سرمایه گذاری، بانک های سرمایه گذاری که بهشون اصطلاحا اینوستمنت بانک میگن. ما تو ایران هم داریم یه تعدادی که از اونها برای خدمات مالی و ارائه ابزارهای مالی استفاده میشه. می اومدن ریسک های بزرگ برمی داشتن. بعد توی بازار امریکا بازار دو طرف است، یعنی ما توی بازار ایران مثل اثبات توی بازار بورس، توی بازار کریپتو دیگه، نقطه آ در مثلا 1500 دلار میخریم، تو نقطه ب 2000 دلار میفروشیم. معاملات اثبات تو بازار فیوچر و توی مثلا بایننس هم میبینید، خیلی چیز عجیبی نیست. تو بازار بورسمون هم مثلا طرف 1000 تومان میخره 2000 تومان میفروشه، اما اگر 1000 تومان شد 700 تومان فقط زیان میتونه شناسایی کنه یا استاپ لاس فعال کنه، بازم زیان شناسایی کنه، زیان کم از بازار خارج شه. اما تو بازارهای بین المللی این امکان وجود داره که شما در روند منفی هم سود کسب کنید. حالا توی این صندوق های پوشش ریسک اومده بودن اهرم کردن فشار، هم اون لورج های گردن کلفت هم میتونستن وردن، می اومدن اول سهمی رو استقراض میکردن میفروختن، یعنی 1000 تومن 1000 دلار میفروشه، میاد پایین تر اوردر خریدش رو میذاره اینجا فروخته، میاد پایین تر میخره، در صورتی که شما تو بازار اول باید بخری بفروشی. این یه ابزار مالیه. طرف می اومده این صندوق ها رو 1000 دلار فروش میزده، استقراض میکرده، رو 700 دلار میخریده و اون پوزیشنش رو کلوز میکرده، این وسط 300 دلار میذاشه جیبش، یا هر عدد دیگه که شما فکر میکنید. این فقط مثال بود. این باعث شده بود به خاطر اینکه اینا پولای زیادی داشتن و با هم هم هماهنگ عمل میکردن پوست حقیقی رو بکنن. چند هفته پیش این اتفاق میفته توی سایت ردیت که من بارها و بارها به دوستان توصیه کردم که از خدمات ردیت استفاده کنن تو حوزه کریپتوکارنسی. اومدن یه تعدادی کاربر اومدن گفتن که آقا این که نمیشه که پدر ما رو در آوردن، منابع مالیمون از بین رفت. همین اتفاقی تو بازار بورس خودمون هم داره میفته و ضررهای بزرگی رو به ما به قول معروف تحمیل کردن و ما قسمت عمده از سرمایه‌مون رفته. چیکار کنیم؟ میان هم فکری میکنن، میگن اینا وقتی میخوان برن روی سری سهمایی که بیان این مدل استقراضی اول بفروشن بعد بخرن، یعنی فشار بذارن روی سهم قیمت افت بکنه و بعد بخرن، بیان ما تا جایی که جا داره خرید بزنیم. این داستان هی به قول معروف چی میگن وایرال میشه، به قول این دوستان اینستاگرامی وایرال میشه و تعداد زیادی آدم میاد، در حدی که 3 میلیون نفر میان میگن ما هستیم. اولین اتفاقی که میفته روی یکی از سهم ها هست که حدود 145 دلار بوده، شروع میکنن که این صندوق ها این فشار رو بذارن که اینو بکشن پایین، بعد دوباره ول کنن برگرده بالا و حالا سود دریافت کنن از این کار این تیپی. میان چیکار میکنن؟ اینا شروع میکنن خرید کردن، از 145 دلار اینو میرسونن در عرض یک ساعت به 400 خورده ای. وقتی که شما لورج میگیری اگر یک به یک باشی، یعنی 100 دلار 100 دلار، ولی که اکثرا لورج که یک نمیگیرن، میان لورج یک به 10 میگیرن، یک به 100 میگیرن، یک به 150، عددهای بزرگتر. صندوقا خیلی توانمندی داره، یعنی اگر 1 دلار سود بکنه ضرب در اون لورج 150 میشه 150 دلار، و حالا برعکسش اگر 1 دلار ضرر کنه 150 دلار ضرر کرده. و عملا اصطلاحی که توی بازار وجود داره میگن مارجین کال شده، یعنی کل پولش پودر میشه میره هوا و احتیاج هست که توی چیز کنه دیگه، تامین منابع انجام بده. در عرض یکی دو ساعت بالغ بر
عددی که تخمین زده بودن 20 تا 30 میلیارد دلار ضرر زدن مردم به این صندوق ها. و جالبه این پویش به اینجا ختم نشده. حالا این یه سری سهم ها توی حوزه بازارهای بین المللی هم فهم، مثلا اپل شما تو یا تسلا رو تو اکثر بورس های معروف دنیا میتونید بخرید. حالا اومدن کشور آدم هایی تو کشورهای دیگه هم اومدن به این پیوستن که ما هم از شما حمایت میکنیم. ببین یه اتفاق بزرگی داره میفته، یک اتفاق مهمی در بازارهای مالی داره میفته و حالا اولین باره که اومدن اینطوری انتقام گرفتن از شرکت های سرمایه گذاری در این حد و میتونه این مسئله به کلپس شدن بازار ختم شه. من 7 دقیقه برای شما توضیح دادم که به این اشاره کنم که پول ترسوه، پول جایی میره که امنیت داشته باشه. بحثی بود که جلسات قبل بارها بارها در خصوصش صحبت کردیم ما. پس وقتی که از بازار کریپتو با این بازار استاک مارکت با این همه استحکاک بخواد هر روز این اره بده تیشه بگیره، این دعوا کنن، اینا بریزن آقا خرید گروهی بزنید پدر حقوقی در بیارید، حقوقی هم بیان بگن پدر حقیقی ها رو در بیارید، خب یه سری آدم هستن که میخوان کار کنن زندگی کنن، نمیخوان تو این دعواها بیفتن انتقام بگیرن، ولش کن میخوام زندگی کنن، میان چیکار میکنن؟ پولش از بازار در میاره. کدوم بازارها بازارهای امنیه با رکود اقتصادی که در دنیا وجود داره و بحث کرونا که حالا یه سری کشورها واکسن دارن یه سری ندارن، حالا اونایی که دارن به اونایی که ندارن میدن یا نمیدن و بگذریم، پس همچنان این داستان کرونا و محدودیت‌های ترددی که میتونه به رونق اقتصادی کمک صدمه بزنه همچنان ادامه خواهد داشت. پس ما سال 2021 هم سال سخت اقتصادی خواهیم داشت، لذا پوله میره جایی که امن باشه. همه اینا رو اشاره کردم بگم که محل بازار کریپتوکارنسی یکی از بهترین جاها برای اینه. مورگان استنلی، جی پی مورگان، گری اسکیل، میکرو استراتژی، حتی دانشگاه های بزرگ استنفورد، MIT، شهرداری های بعضی از ایالت های امریکا اومدن قسمتی از منابعشون رو اووردن تو بازار کریپتو. خاطرتون هست در دوره قبل اون قسم سرفصل ثروتمندان ارزهای دیجیتال من به این مسئله اشاره کردم که شما دیگه به یه نقطه‌ای دارین میرسین، بغیر از اینکه ما میتونیم پولمون رو تو صرافی و خودپردازها و نزدیکترین خودپرداز بریم کجاست برم نقدش بکنم، میتونم چیکار انجام بدم؟ برم از یه سری وبسایت خدمات بگیرم. اون لوکس بازان بود، گفتم طرف رفته توی مثلا لاس وگاس یه نمایشگاه ماشین بوگاتی و بنتلی و رویز رویز و از این ماشینه تو این کلاس میفروشه، با بیت کوین داره چنج میکنه، با پی بیت داره، ببخشید با بیت پی داره اکسچنج انجام میده، یعنی به خاطر اینکه نوسانات چیز رو نخواد تحمل کنه بیت کوینو، میگه بیت تو بزن من روی این اکسچنج خودم چنجش میکنم، من اینور کش میگیرم ولی تو داری عملا به من بیت پرداخت میکنی. پس ببینید خرید و فروشه داره میره این سم و احتمال زیاد یعنی میتونه اگر یک اتفاقی برای یه سری پولای فیات توی دنیا بیفته کاملا جریان حرکت به سمت بره کریپتوکارنسی. شاید ما بهترین زمان به هم برخورد کردیم که بتونیم و به این فکر افتادیم که تو حوزه کریپتوکارنسی سرمایه گذاری کنیم. به غیر از همه این موارد ما یه سری مهارت روی بیهیویر فایننس یاد خواهیم گرفت، بهش فارسیش میشه مالی رفتاری، فاینانشیال استرولوژی، یکی از پربحث‌ترین و پردعواترین و مدرس هم متهم میشه به نمیدونم رمل و استرولاب و از این حرفا، همین قسمت فاینانشیال استرولوژی که اکثرا ازش میگذرن. خب این حوزه دانش خیلی خیلی بالایی میخواد، ما میخوایم فقط بهش اشاره کنیم و شاید یه جایی بتونیم یه چند تا ریپورت در موردش بخونیم. تأثیر بحث ستارگان هست روی بازارهای مالی و سایکل های بزرگ، کما اینکه دوستان تکنیکالیست اون نمودار گنی که استفاده میکنن عملا پایش بر استرولوژی قرار گرفته. سنتیمنت کیز فاکتورهای احساسی بیت کوین. ببینید شما تو روز همکارتون رو که نگاه میکنید، یه کارمندی که همکار حالا به هر حال یکی از پرسنل شرکتتون نگاه میکنین، از دور که نگاه میکنین میگین امروز دو فرم نیست، یا نه امروز کپکش خروس میخونه. اون حسیه که شما از سابقه این آدم داری و
اون لحظه داری برای اون دیتا تحلیل میکنی. حالا این اتفاق ما میخوایم بیایم در سطح بزرگی بیایم بررسیش کنیم، در سطح تمامی آدم هایی که در حوزه کریپتوکارنسی در کل کره زمین دارن از این بازار استفاده میکنن، بیایم حسشون رو گوش کنیم، ببینیم، ارزیابی کنیم که آیا در مورد بیت کوین حسشون خوبه. یه اصطلاح اقتصادی داریم، میگیم که هر زمانی که مردم فکر میکنن یک کالایی در آینده قیمتش میره بالا، همین امروز رشد میکنه و برعکس. این سرخپوستا که گوششون میذاشتن رو ریل راهن، ما میخوایم همون کار رو انجام بدیم. اینها ابزارهایی هستن که به من و شما کمک میکنه یک موج سینوسی یا یه نیم موج یا یک روز یا یه میلی ثانیه زودتر متوجه این بشیم که بازار داره به سمت خوب یا بد بودن حرکت میکنه. و دقت کردین که توی بازار کریپتوکارنسی ما چیزی به نام حجم مبنا، دامنه نوسانات، گره معاملاتی نداریم. 7 در 24 داره معامله میشه، به لحظه پامپ و دامپ میشه، یعنی میره بالا میاد پایین. کاری که ایلان ماسک با دوج کوین کرد چند روز پیش، اون ترکیب سبده بود که گفتم 50 تا ارز، اگر همینطوری ما رندوم چشممون رو بسته بودیم توی این سبد پول ریخته بودیم، منابع مالیمون رو تقسیم کردیم، یکی از اونها دوج کوین بود، یه دفعه این همه رشد کرد. پس تو اینها به دردمون میخوره. و اون پروژه های آی سی او که بعضن رو آی ای او اس تی او که اگر خاطرتون هست صحبت کردیم، توی اونها پولای خوبی نشسته، یعنی مثلا ارزش اینه داره که بیاد مثلا 1000 دلار، نمیگم عدد زیادی، 500 دلار، 100 دلار، هر چیزی که ریسک پذیریتونه بیارید توی بعضی از این آی سی او ها یا آی ای او اس تی او سرمایه گذاری کنید. اگر دوستانی این اصطلاحات رو نمیدونن هیچ نگران نباشن، من یه مجموعه ویدیویی تهیه کردم که در این خصوص، البته خب اون چیزی که سر کلاس گفته شد خیلی تکمیل تر از اینها هست، اما برای اینکه مسیر رو پیدا بکنید میتونید از کانال یوتیوب من حتما استفاده بکنید. آدرس کانال یوتیوبم که اینجا گذاشتم براتون، میتونید ازش بهره مند شید. بحث مهارت بعدیمون این بک تست استراتژی. خب من این استراتژی ها رو یاد گرفتم، یه سریش تکنیکالیه، یه سریش هم حالا یه محدودش تکنیکالیه، الباقیش هم نه، این شاخصی که اصلا میریم با هم یکیش هم امروز میبینیم. اینا باید بک تست بشه، یعنی من بتونم از استراتژیم قبل از استفاده یه